بشناسیم. وقتی که مسلمان ها در یک جا جمع شدیم، انا همان روز بعد از این که ما را میکشد، زن ما را کنیز میگیرد، فرزندان ما را میکشد، بعد از این ما میشناسیم. برای همین پیش از این که این خوبسا همون روز برسد، پیش از این که اینها مسلمان کشی را شروع کند، ما باید خوارجا را امروز شناسیم. امروز شناسیم. جوانهایی که خودشان از همه افضل میدانند، در حالتی که اصلا فهم عادی ترین مسائل علم ندارند، قدم اولین خوارج ما به اینها نصیحت بکنیم، دست جمعانه ما اینها را پیش راه کبر و غرورش بگیریم. زینه دوم، وقتی که جوانهایی که حدثاء الاسنان جهلای به علم هستند می آیند در بالای بهترین این امت صحبت میکنند، تحقیر میکنند، توهین میکنند، طعنه میزنند، تکفیر میکنند، بالعموم در رو بروی اینها خاموش نشستن، این خیانت است. اینها را رفته گپش گوش کردن و گرد اطراف نشسته خیانت به دین است، نصرت به بدعت و کفر است. کفر نعمت نمین است، نصرت به کفر است. همین است که آهسته اینا میبرند مسلمان کشی میکنند. یهود و نصارا برای ما لازم نیست. خود همین 4-5 جوانی که اول کبر، بعد احمقی و زینه سوم گفتیم شعار پرتایی میکنن. وظیفه ما چی است برادران و خواهران عزیز؟ وظیفه ما انا همچنین متکبره هایی که در اساس جهل خود را از همه افضل میدانند، پیش راه اینها را از همین روز ما باید بگیریم، نصیحت بکنیم، حجر بکنیم. اینها کی هستند که نه تعلیم گرفتن، نه خواندن، نه فهمیدن، پروای ندارند، اما خودشون را از همه افضل میدانند. الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا واشهد ان لا اله الا الله ايمانا به وتوحيدا واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما مزيدا. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و خواهران عزیز اهل توحید، بارک الله فیکم. باذن الله سبحانه و تعالی این حلقه سوم از شناسایی خوارج و کشف شبهات اونها و رد به این فرقه ضال و مضل است. و در این حلقه باقی مانده احادیث هایی که از رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در حق خوارج ها ثابت شد به شما باز بیان میکنیم. ما در حلقه گذشته 5 حدیث را به شما بیان کردیم و به شما بیان کردیم که یگانه فرقه ای که سخنهای رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در بالای این فرقه ثابت است و یک سخن رسول الله هم نه، یک چند سخن رسول الله ثابت است، این خوارج است. اما باقی مانده فرقه ها گفتیم قول راجح همین است که سندها مشکلی دارد. درباره خوارج گفتیم که اینها جوانها هستند، به علم ها هستند، به خرد و به عقل و به تمیز و به عباره تاجیکی احمق میگن. احمق همون به تمیز ها هستند. از دین بیرون میشوند چگونه که تیر از کمان بیرون میشود. و رسول الله گفتند این خوارج ها شب و روز به کشتن اهل اسلام مشغول هستند، ولیکن به اهل بدعت یا بگیم به اهل اوثان، به مشرکین هیچ کاری ندارند. یعنی مشرکین را گذاشتند، مسلمان ها کتی می جنگند، یقتلون، مسلمان ها را می کشند، اهل اسلام می کشند، اما مشرکین گذاشتند. یک مبارزه، اگر بگوید مبارزه خوارج ها همیشه به مسلمان هاست، مبارزه خوارج ها همیشه به اهل سنت است. خیلی که در زمان حضرت علی، معاویه رضی الله عنهم و بعد از آنها خوارج ها همیشه به صحابه ها جنگیدند و بعد از اینها بعضشان را کشتند
و بعد از این به مسلمان ها جنگیدن، هرگز به یهود و نصارا و غیره نجنگیدن. امروز هم خوارج این زمان را هم میبینید که به همه نمودش همیشه هجومش، قتلش، کشتارش اهل سنت و الجماعت راست. همیشه به اهل سنت و الجماعت هجوم میکنن، هرگز ضد شرک و مشرکین مبارزه نبردن. اینا شر الخلق و الخلیقه هستند، بدترین خلق، بدترین انسان هایی که هستند نمین خوارج ها هستند. گفتن رسول الله بدترین کشته شده ها در زیر آسمان انمین خوارج ها هستند. و بالاخره با اینها نماز میخوانند، روزه میدارند. نماز را از شما موحدین دیده این خوارج ها شاید درازتر و طولانی تر بخوانند، زیادتر از شما شاید روزه بگیرند، اما از دین برآمده اند. این بود حدیث هایی که ما در حلقه گذشته به شما بیان کردیم. حالا هم یک چند حدیث است که باید به شما بیان بکنیم. حدیث دیگر که بارک الله فیکم امام البخاری هم روایت کردند و دیگر از محدثین هم روایت کردند، از ابی سعید الخدری است رضی الله عنه قال بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يقسم قسما بارك الله فيكم أتاه ذو الخويصرة وهو رجل من بني تميم فقال يا رسول الله اعدل، فقال ويلك ومن يعدل إذا لم أعدل، قد خبت وخسرت إن لم أكن أعدل. فقال عمر يا رسول الله ائذن لي فيه فأضرب عنقه، فقال دعه فإن له أصحابا يحقر أحدكم صلاته مع صلاتهم وصيامه مع صيامهم يقرؤون القرآن لا يجاوز تراقيهم يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية. ابو سعید الخدری رضی الله عنه میگویند که در حالتی که ما در نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم بودیم و رسول الله قسمت را تقسیم میکردند. قسمت این همان غنیمت یا همان پول بیت المال. خیلی که روایت دیگر این را شرح میدهد. حضرت علی رضی الله عنه از یمن انا همون زکات های را که جمع کرده بودند تیلای را آوردن به نزد رسول الله. رسول الله صلی الله علیه و سلم انا همین تیلا را به 4 قبیله که نو مسلمان شده بودند بر رؤسای 4 قبیله این تیلا را تقسیم کرده دادند. یک مردی که این را ذوالخویصره می گفتند، بعد از تقسیم نمودن این یعنی پول بیت المال یا این غنیمه بر رسول الله صلی الله علیه و سلم ذوالخویصره گفت که انمی ذوالخویصره از کجا بود؟ این مرد از قبیله بنی تمیم بود. بر رسول الله گفت که ای رسول الله عدل کن. در روایت آمده است که اعدل فانک لم تعدل، عدل کن، تو عدل نکردی در این تقسیماتی که کردی، بدون عدل تقسیم کردی. بارک الله فیکم. البته که در روایت اکثر روایت آمده است که اعدل، فقط هم خل اعدل گفت، عدل کنی ای رسول الله. یعنی خودی همین عباره عدل کنی ای رسول الله معناش چی است؟ یعنی تو عدل نکردی، تو عدل کن. تقسیماتی که رسول الله کردند این انسان گفت که این ظالمانه است، این ناعدلانه است، این ناانصافانه است. رسول الله صلی الله علیه و سلم غضب کردند، به گفته این مرد غضب کردند، گفتند ویلک، وای بر تو، اگر من عدل نکنم کی عدل میکند؟ و من یعدل اذا لم اعدل، کیست همان کسی که
عدل میکند اگر من عدل نکنم. یعنی کیست همان کسی که عدلش از من زیادتر باشد؟ آیا یگان نفری از رسول الله صلی الله علیه و سلم دیده عدلش زیادتر بود در همون وقت یا تا روز قیامت؟ رسول الله امام عادلین در روی این دنیا از همه به عدلترین انسان است صلی الله علیه و سلم. و رسول الله گفتند خبت و خسرت، زیان کشیدی، خسارت زده شدی. این لم اکن عادل، اگر من عدل نکنم. البته این دلالت میکند که رسول الله از سخن این انسان رنجیدند و این طعنه به رسول الله شد. راست نمیخیل طعنه زد رسول الله را، به رسول الله نیش زد. این کفر است. علمای اهل سنت و الجماعت وقتی که در مسئله کفر حجت میارند که در زمان رسول الله بعضی کسها کفر را کرده و کافر شده، یکی از دلیل هاشون همین است که همین انسان ذوالخویصره وقتی که رسول الله را گفت که عدل نمیکنی یا عدل نکردی عدل بکن، این طعنه به رسول الله شد، این کفر شد و به همین سخنش عمر رضی الله عنه این ذوالخویصره را تکفیر کرد. برای همین عمر رضی الله عنه به رسول الله گفت که یا رسول الله، ای رسول الله، اذن لی فیه فاضرب عنقه، اجازت بده مرا در بالای همین انسان که گردنش را بزنم. برای چی؟ برای که این مرد وقتی که پیامبر را طعنه زد و گفت که تو رسول الله عدل نکردی عدل بکن، عمر این انسان را تکفیر کردند به خاطر اینکه نفاقش را آشکار کرد. تکفیر کردند و بعد از تکفیر خواستند که حکم ردت را به سرش جاری کنند. اما رسول الله صلی الله علیه و سلم حکم عمر را قبول کردند. حکم نفاقی که عمر رضی الله عنه به بالای ذوالخویصره اولین خوارج حکم را پیامبر انکار نکردند. پیامبر نگفتند که نه این منافق نیست، نگفتند، بلکه سرش را زدن را اجازه ندادند. گفتند که بگذار که از نسل همین در آینده چی انسان‌های می آید که در حالت تفریقه مسلمان ها وقتی که بین همدیگر تفریقه میکنند، این فرقه از نسل همین به وجود می آید. یعنی روایت آشکار واضح میگه از نسل همین یکچند کلمه ها آمده، لیکن آشکار واضح پیامبر صلی الله علیه و سلم در یکی از روایات گفتند از نسل همین، یعنی از فرزندان همین. سبحان الله. برای همین پیامبر این را گفتند بگذار. برای چی پیامبر صلی الله علیه و سلم حکم ردت را به سرش جاری نکردند؟ برای آنکه پیامبر صلی الله علیه و سلم او را گویا چی کردند؟ به توبه گذاشتند که توبه کند و تطبیق نکردند یک باره حکم ردت را، زیرا که شرعاً توبه کنانیده می شود. ثانیاً همون وقتی بود که بسیار از دشمنان اسلام میخواستند به رسول الله طعنه زنند که پیامبر گویا مردم را میکشد، حتی دوستهای خودش را میکشد، ایمان آورده ها را میکشد. پیامبر را طعنه میزدند که پیامبر گویا که آدم کش است و بسیار گرد اطراف خودش بوده را حتی میکشد. برای همین پیامبر صلی الله علیه و سلم احتیاط میشدند در این مسائل من باب مصلحه. بارک الله فیکم. پس اینها گفتند انمینا خوارج است. پیامبر گفتند که دعه، ای عمر بگذار. گفتند این ذوالخویصره را فإن له اصحابا، این آینده یک دوستهای دارد، یک همفکرهای دارد که یکی از شما نمازتون را همراه نماز اینها ناچیز می شمارید. به حضرت عمر گفت یعنی عبادتی که خوارج ها میکند ظاهرا از نماز خواندن و روزه داشتن و قرائت کردن قرآن
زیادتر از اهل حق است، اما با وجود همین از دین برآمدند. این دلالت میکند که کسی که عقیده صحیح ندارد، او نماز زیاد خواند هم، روزه را زیاد دارد هم، شب و روز قرآن قرائت کند هم، گمراه است. سبحان الله، او گمراه است. ببینید خوارج اولین یکی از بدترین خصلتش سفح است. ما خیلی گفتیم احمق، بی‌تمیز است. بی‌تمیزی خوارج ها حتی در بالای رسول الله صلی الله علیه و سلم اینها سفهی را یعنی همون بی‌تمیزی را، بی‌ادبی را، انا همون احمقی را استفاده بردند. به رسول الله صلی الله علیه و سلم بی‌ادبی کردند. وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم به 4 نفر، اقرع ابن حابس الحنظلی المجاشعی و دومش عیینة ابن بدر الفزاری و سومش زید الطائی، چهارمینش علقمة ابن علاثة العامری، رؤسای اقوام بودند که نو اسلام آورده بودند. به همونها پول را یعنی بگیم طلا را تقسیم کردند، طلای حضرت علی از یمن آورده را. این انسان طاقت کردن نتوانست و به رسول الله زبان درازی کرد. این دلالت میکند که خوارج ها وقتی که تغییرات را در امت میبینند، یگان اجتهادی امیر را میبینند، یگان اجتهادی خلیفه را میبینند، یا یگان سخنهای علما را میبینند که به فایده خوارج نیست، به فایده نفسی اونها، اعتقادی اونها نیست، یک و یک باره طعنه میزنند. یعنی خوارج کی به طعنه زدن شروع میکند؟ همان وقتی که سخن شما موافق سخن او نبود، یا به فایده او نبود، یا که شما یک کار کردید که به او فایده نرسید، به دیگرها فایده رسید، به او فایده نرسید. خوارج ها در انا همچنین حالت ها خروج میکنند. برای چی؟ برای اینکه خوارج ها اگرچه نمازشان طولانی است، اگرچه روزداریشان زیادتر است، اگرچه قرآن میخوانند، ولی اینها که اعتقادشان درست نیست، نفاق که دارند، دنیا پرستند. دنیا به خاطر انمین چیزهای ناچیز خروج میکنند. و امروز هم باور بکید ما در خوارج الجدود، این جوانهایی که حدثاء الاسنان هستند، نو دندان برآورده ایستادند، این کودکایی که نو خوارج الجدود کودکای جدید هستند، ما در اینها عیناً همون صفت ذوالخویسره که بر رسول الله طعنه زد میبینیم. امروز جوانهایی هستند که اگر موافق گفته اونها صحبت نکردی، به فایده اونها صحبت نکردی، به مصلحه اونها کار نکردی، یک باره تو را تکفیر، تفریقه امت و خون مال را حلال کردن و این تفریقه حتی به تکفیر سلف رفته میرسد. وقتی میبینی نه در اساس قرآن نه در اساس سنت این تفریقه را، این زنازنی را، این تفریقه در بین موحدین را نه در اساس قرآن نه در اساس سنت نه در اساس قول سلف و مذهب سلف و فهم سلف، نه، بلکه به خاطر منفعت شخصی یک نفر، یک خوارج، به خاطر منفعت خوارج همین منفعت های نفسی شده خروج میکنه. پول به من ندادی، چرا به دیگرها منصب دادی، به من منصب ندادی، چرا دیگرها پولشون اویلیکشون زیادتر است به من نیست، چرا دیگرها حرمت میشدن من نمیشدم، میگویند و عقیده خوارجی را انجام میدن. عیناً اجداد اینها ذوالخویسره به خاطر دنیا همین طعنه را به رسول الله زد. ببینید چرا به آنها 4 نفری که نو مسلمان شدند طلا را دادی، به ما ندادی، تو عدل نکردی، ای رسول الله عادل نیستی. اینها صبر ندارد. خوارج ها سفه احمق بی‌تمیز است. از سبب
جاهل بودن، احمق بودن و اساس مشکلی داشتنشان در صدق، در شرط لا اله الا الله، در همین صدق خوارج ها مشکلی دارد. در صدق صادق نبودن در مسائل کوچک دنیوی خروج میکنند. حتی به پیامبر خروج کرد. بعد از این خروج کردن به حضرت علی، حتی حضرت علی را به قتل رسانیدن و گفتند که تقربا الی الله. خیلی خطرناک است، احتیاط باشید. برای همین این دلالت میکند که برادران و خواهران عزیز، پیش از این که تو ضدیت به یک جماعت مسلمان ها میکنی، پیش از این که به یک امیر خلیفه ضدیت میکنی، پیش از این که به یک طالب علم علمای یا به جماعت موحدین خروج میکنی، ضد مسلمان ها، ضد جماعت مسلمان ها میستی، آنها را تکفیر میکنی، تو یک مراتبه به خودت سوال بکن که به خاطر چی این عمل را کرده شده؟ چی سبب شد؟ به خاطر دفاع نفست؟ پس خوارج استی. به خاطر اینکه موحدین به تو سخت گپ زدند، به خاطر اینکه موحدین تو را نصیحت کردند، به خاطر اینکه به تو منصب مثلا تقسیم نشد اگر منصب داده یا پول نشد، انا همچنین اگر به همین خاطرها ضد، اگر امیر باشد امیر خیزی، خلیفه باشد خلیفه خیزی، ضد طالب علم علمای جماعت موحدین خیزی، در حقیقت عیناً انا همین صفتی جد خوارج ها ذوالخویسره را انجام داد. مرا احترام نکردن بگویی و به نظر خودت برای تمام موحدین را شما ناعادلت، شما کافرت به یگان اساس. انمین است صفت خوارجو. برای همین بسیار برادران و خواهران موحدی که امروز هستید، از ضدیت کردن خیلی احتیاط باشید. این ضدیت خطرناک است. ضدیت کردن به جماعت موحدین، به علما و به طالب علمان، این خوب نیست. شما پیش از ضدیت، پیش از برآمده یک موقع گرفته خودتون را علاهیده جدا کرده، دیگرها را گمراه گفتن و همه را ناعادل گفتن، یک مراتبه فکر کنید که به خاطر چی این کارو کردید. اگر شما در اساس عقیده بکنید، در اساس قرآن و سنت اگر این کار کرده باشید، حق است. یک جماعت گمراه شد، شما یک نفر برآمدید در اساس قرآن و سنت گمراهی بیان کردید، حق است. حق با شما است. تنها باشید هم در ملت ابراهیم شما است. اما وقتی که شما یگان حجت ندارید برای باطل بودن اعتقاد یگان نفری، هیچ چیزی نیست، فقط به خاطر ناعادل گفتن و به خاطر شکم و نفس و دنیای و ناعدل و این و آن گفته برآمدن و بعد از این به تکفیر و کشاکشی برده رسانیدن و کفر کافتن، اره البته صفت های خوارجی است و از همون ذوالخویسره است که پیامبر به نمیخیل برآمد. سبحان الله. پیامبر حتی به این مرد گفتند که من یطع الله اذا عصیتو، اگر من الله به حکمش به اطاعت نکنم، من سرکشی کنم، به الله کی اطاعت میکند؟ سبحان الله. پیامبر صلی الله علیه و آله به این انسان تعجب کردند، به این سخن، به جرأت کرده به این سخن را گفتنش، جرأت کرده به رسول الله، ای رسول الله عدل نکردی، عدل کن گفتنش، رسول الله تعجب کردند و انکار کردند. یعنی این دلالت میکند که خوارج ها یک قومی هستند که به اساس جرأت دارند. جرأتی که خوارج ها دارند، شما نگوید که اینها غیور در دین هستند و جرأتی خیلی قوی دارند و دیگر مسلمان ها ندارند. نه، این جرأت نیست، این یک گمراهی و ضلالت است که شیطان خوارج ها را به همین واسطه گویا جرأت گمراه کرده، جرأت باطل را به اونها زینت داده. برادرم، هر یک چیز حدود دارد، همین جرأت هم حدود دارد. وقتی که ذوالخویسره خست و به رسول الله جرأت کرد، دیگر صحابگان از ابوبکر و عمر و عثمان و دیگر کبار صحابه حتی شرم میکردند که به رسول الله یک سوال بدهند، شرم میکرد، سوالی بودهشان دادن به شرم میکرد، به رسول الله صدای بلند کردن به شرم میداشتند، نگاه کردن به شرم میداشتند، رسول الله احترام میکردند.
اما این آدم گفت اومده که تو عادل نیستی پیامبر، طعنه زد بر رسول الله. این جرأتی کفرانه است، جرأتی احمقانه است، جرأتی که از حدود این برآمدن است. من جرأت دارم گفته آدم طعنه به قرآن نمیزند، من جرأت دارم گفته طعنه به رسول الله نمیزند، من جرأت دارم گفته ضد مسلمین و مؤمنین نمیخیزد. این جرأت نیست، این کفر است، این ضلالت است. برای همین بسیاری برادران ما تا به حال بین جرأت غیرت و جرأت شرعی و بین جرأت و غیرت غیر شرعی را فرقش به نمیرم. جرأتی که از حد میگذرید دهن به آمادگی گفتن میگیرید به ملال به مانند نمین خوارج، این یکی از صفتهای خوارج است. جرأت کردن در رو بروی قرآن، جرأت کردن در رو بروی سنت، قبول نکردن قرآن و سنت، تحقیرآمیزانه گپ زدن به ضد قرآن و سنت، همه را به یک کلمه تکفیر کرده رفتن. این جرأتی که بله این جرأت داشت، همون کسانی داشت که گمراه بود. اولین این جرأت کرده ها در عهد پیامبر صلی الله علیه و آله ذوالخویسره بود. برای همین تو جرأت داشته باشم پیش از این که جرأتت انجام بدهی در یک مسائلی که کمی شبهناک است، اول یک مرتبه فکر کن. بارک الله فیکم. و رسول الله در دوامش گفتن که نماز اینها از نماز شما بهتر است، روزه اینها از روزه شما بهتر است، قرآن از شما زیاد میخوانند، لیکن قرآن از همین استخوان گلویی که ما داریم، هر مرد در بین انمین گلویش حنجره یک استخوان دارد، ولی زن ندارد لیکن مرد دارد. حالا ببینید یک استخوان در بین گلوی شما حنجره حلقوم به وجود دارد، زن ندارد مرد دارد. پیامبر گفتن که خوارج‌ها قرآن میخواند اما از همین حنجره پایان نمیذارد، یعنی قرآن نمیفهمد، عمل نمیکند و در فهم و عمل قرآن گمراه است. سبحان الله. زیرا که تراقیهم، تراقیه، کلمه تراقیه جمع هست. علما میگن ترقوتین، همون استخوانی که در بین انمین گلو هست، حنجره. پیامبر در صحیحین ثابت شده است که گفتند که این من ضئی ای من نسل هذا او عقب هذا قوما، از نسل همین، از عقب همین یک قوم می آید که یقرؤون القرآن لا یجاوز حنجرهم، قرآن میخوانند اما از همین حنجره گلویشون پایان به نمیرد، نمیفهمند، عمل نمیکنند، ضد قرآن به عمل میکنند. یعنی قرائت اینها الله قبول نمیکند، قرائت اینها قرائت به قرآن دارند، نماز دارند اما اعتقاد ندارند، اعتقاد به قرآن ندارند، اعتقادشان مخالف قرآن است. قرآن گفته است که هر کسی که شهادتن را میگوید، نماز میخواند، مسلمان است، اگر کفر شرک او را ندیدی مسلمان بگو. اینها میگد که نه، هر کسی که نماز خواند هم شهادتن بگوید هم کفر شرک نکند هم این کافر است. ضدیت به قرآن کردن، قرآن میخواند لیکن ضد قرآن صحبت میکنه. الله المستعان. پس انمین است این خوارج‌ها، این خوارج‌ها انا همین هستند که سبحان الله ما باید احتیاط شویم. این بود یک حدیث. حدیث نوبتی، ابو سعید الخدری میگه که فاشهد انی سمعت هذا الحديث من رسول الله صلى الله عليه وسلم واشهد ان علي بن ابي طالب قاتلهم وأنا معه فأمر بذلك الرجل فالتمس فأتى به حتى نظرت إليه على نعت النبي الذي نعت عليه، متفق عليه. این پیامبر در دوام حدیث چی میگن؟ میگن که از عقب انا همین مرد، از نسل همین فرزندان همین یک فرقه میبراید، خوارج ها میبراید که در وقت تفریقه مسلمان ها از مسلمان ها جدا میشه. وقتی که دو جماعت مسلمان به هم دیگر تفریقه کرده، جنگ کرده ایستادگی، به خوارج ها جدا میشن. گفتن نشانه خوارج بودن آنها چی است؟ گفتن
در بینشان گفتن در بین این خوارج ها یک مرد میبرد که سیاه است. آیتهم رجل اسود، نشانه خوارج بودن اینها این است که نشانهشون این است که یک مرد سیاهی که یکی از مشک های دستش، مشک دست میدونید از آری تا کیف تمام مشک میگه، یک مشک دستش به مانند سینه زن کلان است، یعنی مشکدار آدمی که مشک دستش خیلی دمیده است و می جنبد بودند مشک دستش. و یخرجون علی حین فرقه من الناس، و این خوارج هایی که از نسل ذوالخویصر هست همان وقت می برایند و ظاهر می شوند که مردم در حالت تفریقه بودند. حضرت ابو سعید الخدری که این حدیث رو از رسول الله شنیدن میگن که من شهادت میدم که این سخن رو از رسول الله شنیدم و شهادت میدم که علی ابن ابی طالب رضی الله عنه انا همین خوارج ها را کشتند. پیامبر گفته بودند که وقتی که مسلمان ها در بینشون تفریقه می شود، دو جماعت مسلمان در این تفریقه از هم کسی که به حق است، در حق است، همون کسی است که خوارج ها را میکشد. وقتی که حضرت علی و حضرت معاویه به همدیگر اختلاف کردند رضی الله عنهم، خوارج ها را کی به قتل رسانید؟ خوارج هایی که پیامبر گفتند که در بینشون یک مرد سیاه هست، یک دستش مشکش انو خیلی بزرگ است به مانند سینه زن، گفتن مشک دارد. علی رضی الله عنه گفت. پس در اختلافی که در بین مسلمان ها شده بود گفتند علی حق است. یکی بالاخره بارک الله فیکم حضرت ابو سعید الخدری میگن که شهادت میدیم که من اینچنین شاهد بودم که علی رضی الله عنه انا همین خوارج هایی که پیامبر گفتند به وجود می آید و کشتنشون اجر است و هر کسی که منو را میکشد حق است، علی آنها را کشت در نهروند. بعد از اینکه علی رضی الله عنه خوارج ها را تار و مار کرد، همش کشت، علی گفتند که همون علامتی که رسول الله گفته بودند مرد سیاهی مشکدار کوبت یابت بیارید اینجا، کوفتند یافتند، در حقیقت این مرد به نزد علی آوردند که در حقیقت خیلی که پیامبر میگفتند مرد سیاه یکی دستش مشکدار، خیلی که این شهادت رو ابو سعید الخدری داد. قاتلهم و انا معه فامر بذلك الرجل فالتمس فاتي به حتی نظرت الیه، میگه منم نظر کردم به همون صفاتایی که رسول الله کرده نظر کردم، عیناً همون صفتی که رسول الله کرده بود در او وجود دارد. یعنی پیامبر گفتن که خوارج ها به وجود می آید یک مرد سیاه دستش مشکدار، عیناً همین گفتی رسول الله صلی الله علیه و سلم رو ما پیدا کردیم. این حدیث متفق علیه است. این هم یکی از حدیثایی که بارک الله فیکم در حق خوارج است. حدیث بعدی وقال النبي صلى الله عليه وسلم تمرق مارقة عند فرقة من المسلمين يقتلها أولى الطائفتين بالحق. این من حدیث خیلی که معناش رو ما به شما گفته صحیح است، بعضی اسانیدش صحیح است. پیامبر میگن که تمرق مارقة عند فرقة من المسلمين، وقتی که مسلمان ها به همدیگر تفریقه میکنند و جدا میشوند و بین همدیگر جنگ میکنند، در همون وقت گفتند انا همین خوارج های مارقه از دین بیرون میشود و از جماعت مسلمین بیرون میشود. این دو طایفه مسلمان هایی که به همدیگر اختلاف داشت، از این دو طایفه همان طایفه حق است که خوارج ها را بکشد. وقتی که حضرت علی و معاویه جنگ کردند، خوارج ها برآمد و خوارج ها را حضرت علی به قتل رساندند، بجز اندکی. در روایت 4 کس، در روایت 7 کس از خوارج ها باقی ماند و باز از همون 7 جهلای خوارج بارک الله فیکم خوارج ها منتشر شد. حدیث دیگر از انس ابن مالک خادم رسول الله صلی الله علیه و سلم روایت است که گفت كان في عهد رسول الله صلی الله علیه و سلم رجل يعجبنا تعبده واجتهاده فذكرناه لرسول الله صلى الله عليه وسلم باسمه فلم يعرفه ووصفناه بصفته فلم يعرفه فبينما نحن نذكره إذ تلع الرجل قلنا ها هو ذا قال إنكم لتخبرونني عن رجل
إن كان على وجهه سعفة من الشيطان فأقبل حتى وقف عليهم ولم يسلم. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنشدتك بالله هل قلت حين وقفت على المجلس ما في القوم أحد أفضل مني أو خير مني؟ حدیث طولانی است ولی حدیث ضعیف است، برای همین شرط نیست که در این باب زیاد صحبت کنیم. شواهد دارد لیکن حدیث بالاخره علمای سلف قسم اینا روایت کرده و حجت گرفتند و قسم ضعیف گفتند. ابو یعلا، بازار، ابو نعیم در حلیه و بیهقی در سنن ذکر میکنند که یک مردی بود در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم که بسیار نماز میخواند، بسیار اجتهاد داشت در عبادت. بر رسول الله صلی الله علیه و سلم این مرد را صحابگان گفتند، رسول الله نشناختند، وصفش رو کردند نشناختند. همین وقت بود که خودی مرد آمد به مجلس در آمد. رسول الله گفتند که در روی این یک نشانه از علامت‌های شیطان است. مرد آمد به مجلس در آمد، سلام نداد به پیامبر و به هیچ کسی سلام نداد. پیامبر گفتند من تو را به الله قسم میدهم تو همین مجلس به آمدی و نشستی، آیا فکر نکردی تو در همین وقتی در آمده به مجلس نشستن فکر کردی که از همه بهترین تو هستی و از تو هیچ کس بهتری نیست؟ آیا همین فکر کردی یا نکردی؟ او مردم گفت که بله من خودم هم خیلی فکر کردم. این است یکی از دلالت های بدی خوارج. امروز خوارج جدود و خوارج قدیم یک چند چیزهایی که بین خوارج قدیم است و بین خوارج جدید است همین است. یعنی سفه به خاطر دنیا خروج میکند، به خاطر پول مال منصب، به خاطر آبروی خودش، یعنی آبرو نمیگه، به خاطر کینه های درونی خودش خروج میکند و مردم به فساد میریزد. یک. ثانیا اتفاقی که بین خوارج قدیم و جدید است صفتهایش گفتیم اولیش به خاطر دنیا شده، در بین مؤمنین تفریقه کرده، فتنه کرده، به خاطر نفسش شده، کبر و غرور و احمقی میکنه. دوم صفت خوارج هایی که قدیم و جدید هست خودش را بهترین حساب میکند، در همین قوم غیر از او دیگر هیچ کسی نیست. اولین خوارج ها در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم حتی مجلسی که رسول الله نشستند آمده نشسته خودش بهتر و افضلتر از این مجلس بوده میگرفت. امروز خوارج های چوجه ها در روی دنیا هیچ کسی را مثل خودش هم نمیداند، لااقل مسلمان نمیداند. این صفت هایی که شما باید خوب دقت بدید. چرا من این صفت ها رو گشته و برگشته تکرار میکنم؟ زیرا که اولین پیداشوی اعتقاد خوارج از همین صفت است. یعنی کدام وقت انسان آهسته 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 خوارجی حقیقی میشد، کلاب و نار میشد، سگ جهنمی میشد، همان وقتی که اول خودش را از همه بهتر و افضلتر فکر میکند. همچنین فکر میکرد که هیچ کسی مثل من نیست، هیچ کسی مثل من مخلص نیست، هیچ کسی مثل من نمازخوان و روزدار و صادق نیست، هیچ کسی مثل من غیرت دار نیست، هیچ کسی مثل من براءت ندارد، من از همه بهتر و افضلترم. و دیگر مسلمان ها را نظر ناگیری میکنه، نه احترام دارد، نه یک قدردانی دارد، نه نیکویی کسی را میداند، از همه جانب دیگرها را از همه جانب تحقیر میکند، پست میزند، نادیده میگیرد، خودش بالای همه، در حالتی که نه علم است، نه ادب است، نه هیچ چیزی ندارد. اولین زینه گمراه شدن همین است. اگر خوارج ها همین صفت نداشتند خوارج نمیشدند. باور بکنید اگر خوارج ها خودخواه نفس پرست خبیث نمیشدند خوارج نمیشدند. یک خوارج به ما بیارید که امروز متکبر نباشد، یعنی هیچ کس نظرش نمیگیرد، همه این علما را گفته میروی کافر کافر، کی است، این است، آن است. حتی به امام البخاری رفته میرسی میگه کی است، این میگه یک آدم این بود آن بود، طعنه را شروع میکند به تکفیر، در حالتی که خودش از اسلام اصلا خبر ندارد.
انمین نظر نوگیری کردن، تحقیر کردن زینه اولی خوارج شدن است. احتیاط شو. شیطان هرگز یک آدم مسلمان را آمده یک بار کافر شدن، کافر شو نمیگوید، خوارج شو نمیگوید. آهسته آهسته اول به تو خودخواهی را، کبر را، خودبینی را، تحقیر کردن دیگر مردم را، خودت را از همه هدایت شده تر، از همه بهتر و افضلتر من هستم بگوی. یعنی زینه اول است. بعد از این به زینه دوم میگذری. زینه دوم در جایی که جاهل هستی، علم نداری، نمیفهمی، آمده خودت رو داخل کرده ضد شریعت صحبت میکنی، اما بیخبری. شیطان تو را فریب داد، تو بیخبری. برای اون که تو زینه اول به خودت رو از همه افضل گفته بودی، زینه دوم فکر میکنی که تو افضلی. به همه قرآن و سنت هم انکار میکنی. تمام روی دنیا کافر در نزد یک خوارج، خودش یگانه اولیا. انمین است. صفت خوارج قدیم و جدید را ببینید. خودخواهی، نفس پرستی، دنیا، و بعد از این شعار پرتایی. صفت سوم که خوارج قدیم و خوارج جدید این صفت ها را دارد، شعار پرتافتن. شعار یعنی کبر دارد، به خاطر دفاع نفسش، به خاطر هوا و هوسش بگوییم، به خاطر مال دنیا، تفریقه در بین موحدین، تحقیر بهترین مؤمنین و مسلمین، تحقیر و توهین. و بعد از این شعار میپرد. اینها عادل نیستند، اینها حقگو نیستند، اینها غمخوار امت نیستند، اینها این هستند. گویان این زینه سوم، مرتبه سوم شعار میپرتوید. شعار که به این شعار مردم جاهل باور میکنند. بله مردم هست، بله انسانهای عادی جاهل هست که از سبب نفهمیدن نازکی های مسائل دینی مردم عامه به این شعار پرتایی ها باور میکنند. خوارج نشناخته پیرو از او شده به مسلمان کشی شروع میکنند. سبحان الله. اگر ما خوارج ها را خوب نشناسیم، برادران و خواهران عزیز، اگر ما خوارج ها را امروز خوب نشناسیم، وقتی که مسلمان ها در یک جا جمع شدیم، انا همان روز بعد از این که ما را میکشد، زن ما را کنیز میگیرد، فرزندان ما را میکشد، بعد از این ما میشناسیم. برای همین پیش از این که این خوبسا همون روز برسد، پیش از این که اینها مسلمان کشی را شروع کند، ما باید خوارج ها را امروز شناسیم. امروز شناسیم. جوانهایی که خودشان از همه افضل میدانند، در حالتی که اصلا فهم عادی ترین مسائل علم ندارند، قدم اولین خوارج ما به اینها نصیحت بکنیم، دست جمعانه ما اینها را پیش راه کبر و غرورش بگیریم. زینه دوم، وقتی که جوانهایی که حدثاء الاسنان، جهلای به علم هستند، می آیند در بالای بهترین این امت صحبت میکنند، تحقیر میکنند، توهین میکنند، طعنه میزنند، تکفیر میکنند، بالعموم در روبروی اینها خاموش نشستن، این خیانت است. اینها را رفته گپش گوش کردن و گرد اطراف نشسته خیانت به دین است، نصرت به بدعت و کفر است. کفر نعمت همین است. نصرت به کفر است همین است که آهسته اینا میبرند مسلمان کشی میکنند. یهود و نصارا برای ما لازم نیست. خود یعنی همین 4-5 جوانی که اول کبر، بعد احمقی و زینه سوم گفتیم شعار پرتایی میکنند. وظیفه ما چی است برادران و خواهران عزیز؟ وظیفه ما انا همچنین متکبره هایی که در اساس جهل خود را از همه افضل میدانند، پیش راه اینها را از همین روز ما باید بگیریم، نصیحت بکنیم، حجر بکنیم. اینها کی هستند که نه تعلیم گرفتن، نه خواندن، نه فهمیدن، پروای ندارند، اما خودشون را از همه افضل میدانند و بسیاری اینها با بزینه دوم، مرتبه دوم گذشتگی هستند. تمام علمای افضل این امت را تکفیر، طعنه، تحقیر و بهترین این امت را تکفیر،
حکم کنندگان به حکم الله و رسول را تحقیر، خودشان در دار الکفر، و این چنین همه مسلمان های روی عالم را تکفیر. و باز اینها شعار دارند، شعارهای ای شما ناعدل هستید، ای شما غمخور امت نیستید، شما خیانتکار هستید. به خود شعار دارند که انا همچنین انسان ها را ما باید هم از زنها و هم از مردها پیش راهش بگیریم. اگر ما پیش راه اینها را ما نگیریم، باور بکنید ضرر اینها فقط آخری اینها چی است؟ کشتن مسلمان است، ریزانیدن خون مسلمان است. حضرت علی رضی الله عنه چقدر به اینها مهربانی کردند، اجازه دادند که در مسجد مسلمان ها نماز خواند. گفتند اگر همراه ما به معرکه های جهادی روی به شما ما انا همون غنیمت رو میدیم. لیکن حضرت علی رو در درون نماز به قتل رسانید. از این حدیث ها ما همین فایده رو بگیریم، سیاست شرعی رو به بالای اینها تطبیق کنیم. سیاست شرعی همین است که همچنین انسان ها رو ما باید حجر کنیم، یعنی ترک کنیم. همچنین انسان ها را اجازه ندهیم که در بین موحدین سر بلند کند. انسان های خودخواه، انسان های تحقیر کننده دیگران، انسان هایی که برادر و خواهر خودش نظرش نمیگیرد، خاکسار در بین موحدین نیست. انسان هایی که شعارهای فتنه میپرتاید، شعارهای فتنه، عدل نداری، حکم به حکم غیر الله کردگان، در حالتی که حضرت علی رضی الله عنه حکم به حکم الله میکرد. امروز هم اگر یک حکومت شود که به حکم الله رسول حکم کرد، خوارج ها برآمده شعار میپرتند حکومت اینا به حکم غیر الله است. تعجب نکنید. برای همین اینها را باید شما حجر کنید، پیش راه اینها را بگیرید، اجازه ندهید که اینها به دین الله بازی کنند. اما اگر همراه اینها یک جا شدید، پیش راه اینها را نگرفتید، عاقبت گمراهی، مسلمان کشی، خونریزانی، تکفیر تمام امت است. پیش راه اینها را باید گرفته شود. گرفتن اولین حالا خوارج نشده است. کسی که خودش از همه بهتر میداند کبر میکند، حالا خوارج نشد، حالا زینه اول به طرف خوارج رفته است. بعد از این کم کم جاهلانه ای شما عدل ندارید، ای شما این دانید گفته پریتنزیا کرده و ضدیت کرده میسد. قدم دوم، بعد از قدم سوم شعار، بعد از این که همه را تکفیر کرد، شعار پرتوی کرد مردم انا به خوارج. ما اینها را باید در زینه اول اینها را باید تربیه بکنیم، در بین موحدین باید تربیه بکنیم، خوارج ها را بشناسیم. به ما باور کنید یهود و نصرانی برای نابود کردن مسلمان ها اینقدر لازم هم نیست. همه این مسلمان ها را برد و در یک جا گذارد، در یک سرزمین، همین خود خوارج ها مسلمان ها را نابود میکنند. خوارج ها را اگر ما نشناسیم، پیش راه اینها را نگیریم، همین ها مسلمان ها را نابود میکنند. همین ها بس است. برای همین است که خوارج امروز در زیر حکومت رافضه می ایستد، کارش ادامه میدهد، پیش میبرد. برای چی؟ برای اینکه بر رافضه این خوب است، این به منفعت رافضه است، به منفعت یهود است، به منفعت نصرانی است، این تفریقه امت است. برای اینکه آیا خوارج غیر از زدن اهل سنت، غیر از تکفیر کردن علمای این امت، تکفیر کردن سلف صالح این امت، یگان کار دیگر کرد خوارج؟ مرحمت خوارج های جدید نظر بکنید. غیر از تکفیر امت، غیر از تکفیر سلف صالح، حتی تکفیر به صحابگان و طعنه به قرآن و سنت، یگان دعوتی ندارد. نه به رافضه، نه به ضد قبور، هیچ، نه به حزبی. اگرچه سخن کمی طولانی شد، لیکن به این مسائل باید اهمیت داده شد. با همین حلقه امروزه را به پایان میرسانیم. البته یک حدیث دیگری که آخرین حدیث است میگویم و بعد از این مسئله را به پایان میرسانیم و در حلقه آینده زمانی که خوارج ها اولین مراتبه همچون یک جماعت خروج کردند، نشأت خوارج و همچون یک جماعت برآمدن اینها را یعنی به شما بیان میکنیم. پس از عبدالله ابن ابي اوفى روایت است که گفت سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم یقول الخوارج هم کلاب النار.
خوارج ها آنها سگان جهنم هستند. این روایت را احمد ابن حنبل در مسندشان روایت میکنند و غیر از احمد ابن حنبل هم روایت کرده، لیکن در سند این منقطع است. در سندش این چنین نکاره وجود دارد، نکاره، یعنی بعض مجهول الحال وجود دارد و سندش منقطع است و روایت موقوف است، مرفوع نیست، به رسول الله نمیرسد. اگرچه علما این حدیث را بارک الله فیکم به دیگر شاهدها قبول کردن، حقیقت همین است که این نکاره دارد، سندش منقطع است و موقوف است و به شواهد بله ذکر کرده می شود. و این هم یکی از عقابها به خوارج است که اینها سگان جهنم هستند. برایشان سبحان الله چقدر رسول الله صلی الله علیه و آله صحبت‌های سخت کردند. حکمشان در این دنیا، کشندگان خوارج را کسی که میکشد اجر بهترین میگیرد. خوارج ها بدترین انسان ها، بدترین کشته شده ها در دوزخ، تگ دوزخ. برای چی؟ برای آنکه خوارج ها مسلمان کشند، خوارج ها تکفیر کنندگان مسلمانند، خوارج ها ضد قرآن رفتند. قرآن مسلمان گفته خون مالش حرام کرده، خوارج آمده اینه خون مالش حلال میکند، قتل و کشتار و تفریقه در بین امت. الله المستعان. با همین امروزه حلقه رو به پایان میرسانیم و در حلقه آینده به شما از موضوع شروع میکنیم. با همین حدیث هایی که در حق خوارج ها بود فکر میکنم به پایان رسید. اگر بعضی حدیث هایی که هست آخری خوارج ها به دجال میپیوندد، فکر میکنم در حلقه آینده این خوارج هم میگیم که خوارج ها تا روز آمدن دجال هست، میشود و آخرین خوارج به دجال پیوست میشود. و این حدیث رو در حلقه آینده میگیم. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.